من دیگه چند دقیقه دیگه میاد. بچه ها هم پین کنم من. خب این هم پخش زنده. چرا مایکت بازه؟ من نمیتونم ببندم، تو دارم بچه ها پین میکنم نمیبینم صفحه رو. کیوان فکر میکنم این دوستت به خاطر من رفت. یه بار یادت قبلا با هم مشکل برخورد کردیم گذاشت رفت. آره فکر کنم میگه یه بار قبلا هم یه اتاق دیگه ای یه خویه با هم دیگه یه چلنجی داشتیم با هم شروع. دکتر پریسا بیان بالا. درود بر تو پریسا خانم، خوبی؟ درود خوب هستی؟ چطوری آرمین جان؟ خوب هستی؟ سپاسگزارم. وای درود انقدر به شما. استراب مربونت، انقدر استراب داشتم گفتم وای دیدی حالا چی شد؟ اتاق من نیستم. حالا خوبه هیچ کس رو اصلا نمیدونیم، مثل این خلوچلا شده بودم از استراب، داشتم میمردم. به رضا زنگ زدم، به طوفان زنگ زدم، به آرمین زنگ زدم، به خودت مسج دادم، گفتم وای. اول اومدم دیدم اتاق باز نیست، گفتم خب هنوز وقت است. بعد این دفعه گفتم وای تو رو خدا یکیتون بیاد اتاق رو باز کنه. مرسی، دستتون درد بلد نکنه. نبودی خود باز کنی اتاق اسکجول شده نه رو؟ چرا، ولی نمیستم الان گذاشتی. گفتم ساعتی که من دارم میرم بیرون، برای آرمینم آها. پیام گذاشتم دارم نه میرم. آخه اسکجول شده باشه اگه یک بار باز نکرده باشی قلقش نمیدونی، فرق میکنه بدونی. آره نه اونم که نه تا حالا باز نکرده بودم، گفتم حالا خرابکاری بشه. بعد من بیرونم اون لحظه ساعت 9 الان میرم و بیام، یه 20 دقیقه ربع ساعتی نیستم. بعدش تا برگردم میترسیدم یه دفعه مثلا چیز بشه، این بره اتاقه دیگه، خیلی ترسیدم. طوفان طوفان جان چطوری؟ درود بر تو. طوفانم از درود راه درود اومد. درود. درود خوب هستی طوفان جان؟ بچه سپاس اومده بودن سپاس. باز درود به کرده بودن. همه عزیزان. درود جناب بله. کربلایی، خوب هستین؟ بابک، کیوان، آرمین، همه عزیزان. درود جناب بابک. عرض ادب دوستان، خسته نباشی. آرمین گرامی، کیوان جان، آقا طوفان، مدتی بود نبودم با اون پریسا. عرض ادب، نرسیده بودم باهاتون باشم. درود روزهای خوش اومد. پرتلاطمی داریم پشت سر میذاریم، روزهای حساس. استکهلم هم تنور اعتصابات و
تجمعات اتفاقات که معذرت میخوام تجمعات گرمه، بیشتر به استکهلم رسیدیم. دیروز تجمع داشتیم، پریروز تجمع داشتیم با حزب سوشال دموکرات، چارلی وایمرز داشتیم که یه سخنرانی جانانه کرد. دیگر احزاب دست راست بودن، دستشون درد نکنه. پرچم‌های سرنگ شیر خورشید نشان، پرچم دربار شاهنشاهی همه برافراشته شد و خاری بود در چشم امثال درویشپورها. نمیشناسید اراذل و اوباش چپول استکهلم و یه سری به هر حال کاسلیس و پاچه خواه. میگم سرم شلوغ بود ولی دیدم روم زدین، گفتم بیام یه عرض ادب بکنم. با اینکه سر کار هستم فرصت زیادی ندارم، اسم جناب کربلایی رو آوردین، ندیدم جناب کربلایی عرض ادب بکنم. گفتم یه چند دقیقه باهاتون باشم تا اینکه سرم یه ذره خلوت شد. اگه رومتون باز بود که بعد با افتخار میام پیشتون. همین. ایزد نگهبان تک تکتون باشه. کیوان جان قربونت برم، خوش اومدی، لطف کردی. بابک کیوان جان جان امروز حالیت قرار امیدمون خبرنگار به آمریکایی به تو شماست. خونه پریسا جان باشی، خیلی خوبه. من میگم ما چشم امیدمون به شماست. قوقا کردین تو رشتا، دمتون گرم. یعنی استان گیلان و مازندران دمتون گرم. به واقعیت کیوان ادامه جان بدید. فکر کنم نشیدم جناب تبریزی که چی گفتیم. کیوان شما بهش بگین. جناب تبریزی یه نیم ساعت بیشتر 40 دقیقه دیگه یه خبرنگار از اینجا شهر ما امریکایی که سراسر امریکا پخش میشه دارن میان اینجا، یعنی منزل ما. ولی خب دوست دارن که اگه کسی گفتگویی داره از ایران یا ایرانیایی که 100% خارج از با ایران کمال هستن میل، با کمال یه میل. من تا یک چه ساعت دیگه فکر میکنم آزاد شده یه باشم. نیم ساعت دیگه یه 40 دقیقه دیگه فکر کنم. من پارک بله میکنم پایین، از روم خروج بله نمیکنم. پارک بله میکنم پایین، بعد هر وقت شروع شد اگر فرصتی باشه 100% بله. هم یه گزارش میدیم به هر حال از اتفاقات خوبی که داره تو اروپا میفته تو بعضی از شهرها. و اینکه این دوستان رو امیدوار هستیم که صدای واقعی مردم کشورمون باشن. من هستم پایین در خدمتتون. من باید آماده خواهش بشم می‌کنم. دارم و تحویل بگیرم. دارم خسته میرسم نباشید. در بیمارستان. کیوان جان یک بار دیگه سپاسگزار. آرمین جان دلم خواهش نمی‌خواد میکنم. پرویز جان رو از خواهش خدمت خواهش میکنم. می‌کنم. نگردید. امیدوارم خوش حتما اومدی بیایید عزیز. زمایش رو ببوسید. چشم. قربونت عزیز. روزتون خوش. شما موفق باشه جناب طبیب. سپاس. من شریکتون کنم تو ساختن این دسته های این چیزا، این پرچم ها. بذار ببرم یه ذره شریکتون کنم، اذیت نشین. آره تو بهمون بگو چی کار کردی. طوفان امروز یه نازی آباد یه خانما با شمشیر اومدن بیرون. آره دیدی چقدر بال بود. داشتم آره. همین فکر میگم، گفتم راستی هم که چاقو تو خونه که دارن مردم، سلاح سرد با خودشون ببرن، حالا که اینا میزنن میکشن. همین آره یواشکی اومدیم همه شدن سوسانو و شمشیر به دستن. اقدر فیلم های جمونگ و سامورایی نگاه کردن یاد گرفتم. کیوان جان من دارم رانندگی میکنم، ببخشید میشه فاطمه جانو تگ کنی؟ نمیدونم یادم نیست اونو تگ کردم. فاطمه امینی آمریکا، همه رو پین کردم، همه رو پین کردم. آره مینایی، فاطمه مینایی. و میدونم میشناسم، پینش کردم. پریز جان من اتاق میزنم تمام اینا که فالوور دارم که میبینم، چه آنلاین چه آفلاین، همه رو پین میکنم، پینش کردم. آره صحبتتون رو نوشتین به اندازه یه خط مثلا چی میخواین بگیم که از خانم بهش بگیم. من دیشب نشستم یه چیزایی که بچه ها از ایران گفته بودن، بچه های خودمون اینا، چند تا پاراگرافه، حالا اونجا بهش میگم من اینا رو از طرف بقیه میخوام بخونم دیگه، تقریبا حرفای خودم هم هست. حالا اگر دیدین مثلا تا آخر چیزایی که نگفتیم باز شما میتونین بگین. بعد چقدر
کیوان جان ولی نمیدونی چه استرسی گرفته بودم. وای من انقدر اگه کارام جلوتر از ساعت انجام نشه دیگه دارم میمیرم. من یه مریضی دارم که باید مثلا نیم ساعت زودتر از هر کارم انجام شده باشه. اصلا نمیتونم دیر باشم دیگه. من انقدر نگران بودم که استراب تایتل گرفته بودم. زدیم قرار بانو پریسا خبرنگار بیاره، حالا گفتم نکنه بانو پریسا نرسه نیاد آبروم هم میره. آره دقیقا واسه همین که همه چی اینا اومده تو ذهنم. فکر میکنی نیومده؟ وای اتاق کیوانه، بچه ها رو گفتم اینا همه منتظرن. از اون ور اصلا دوست داشتم که همه باشن، حرف های دیگه بزنن، فقط حرف من از طرف من نباشه، یه خورده حالت اینجوری براد باشه، همه باشن دیگه. واسه همین خیلی بعد گفتم وای الان من دارم میرم آخه کافی بخرم. واسه سفارش دادم دیشب یه باکس برای دوستا اونایی که ایرانیا که میان و خبرنگاره و فیلم برداره اینا. گفتم بده بذار این چیز ایرانی مونه بدیم. کیک درست کردم دیشب دیگه، همه چی آماده کردم گذاشتم. بعد این قهوه بهش گفتم که میشه یه 10 دقیقه زودتر درست کنی. اون گفت نه اصلا سر ساعتی که خواستی باید بیای ببری. من اصلا حواسم نبود، قشنگ همون ساعتی گفته بودم میرم اینو برمیدارم اوه از کافی شاپ که قشنگ اتاق رو باید باز میکردم. گفتم وای اینترنت اصلا دیگه یک استرس. گفتم ای بابا حالا 10 دقیقه زودتر درست کن. گفت نه حالا نمیشه. حالا یه برش کیک برای منم بذار کنار. آفرین عزیزم چشم. یه عکسشو میذارم اینجا. آفرین کاش بودین همتون. کاش بودین در کنار من. چه پرچمایی درست کنم من. بابا تو خودت طوفان به پا میکنی طوفان. آره واقعا چی درست کرده. عکسای چیزو نشون بده. رضا شاه دوم طوفان جان فرستادم من لو دادم. واسه یه چیز فرستادم واسه یه کیوان. آها واسه بچه ها فرستادی. خیلی قشنگن. از تو دست درد خود نکنه. پیت شاهزاده هم برداشتم. عالی خوشگل. آره خوشگل عزیزم. دیروز زنگ زدم به چیز تا چند دقیقه وقت دارم و زنگ نزدم. پیام 2 تا پیام خیلی بده نات خیلی مؤدبانه واسه ایران اینترنشنال گذاشتم بهشون. مرسی ارشاد جان، لایک میزنه واسه تون. توفان جان پایین براشون گذاشتم. آخه دیشب نمیدونم شما نگاه کردین یا نه، ایران اینترنشنال این فرداد هست، میشناسینش؟ فرداد خیلی هم آبشونه میکنه موهاشو انگار مثلا ماست زده تو سرش. بعد اومده بود با یه نفر اومد از پادشاهی سامانه پادشاهی بخواد صحبت کنه. یه خانومه ازش یه سوالی کرد، بعد یهو بهش گفتش که آره چرا فراخوان، گفتش که فراخوان ندادن اینا که مثلا همه رضاشاه فراخوان ندادن که بیان شاهزاده مردم. بعد این فرداد گفت چرا آخه اون که هیچ کاره است، اصلا برای چی باید اون، اصلا انقدر بیادب صحبت کرد، برای چی اون باید فراخوان بده؟ اون مگه همش همین حالتی، اون که کاره ای نیست، اصلا نمیدونم ایران نیست چی نیست، اینجوری حرف زد. بعد یک دفعه این خانم انقدر عصبانی شد بهش گفت یعنی چه هیچ کار است؟ به قانون ما ایشون اصلا پادشاه ما حساب میشن. نمیدونم تا اومد 2 کلمه بگه تیویشون قطع شد، تمام صفحه فریز شد. باورتون میشه همینجور موند. هی ما زدیم کانالای دیگه، تلویزیونمون رو خاموش کردیم روشن کردیم، گفتیم چی شد اینا، هیچ بشری نمیتونه اینا رو بزنه. دقیقا هم موقع منم انقدر عصبانی بودم، انقدر گفتم چه عجب یه نفر اووردن هر روز این گروه حزب کمونیست، حزب توده، حزب کمونیست
هر روز از اینا میارن. بعد براش مسیج دادم گفتم فرداد، این مسیج برای فرداده، واقعا تو یکی از اصلا یه چند حرف بهش زدم که ژورنالیست یعنی که باید بی‌طرف صحبت کنی. هم طرز بیانت خیلی بی‌ادبانه بود با یک نفری که اومده بعد از مدت‌ها آوردین از سامانه پادشاهی صحبت کنه، تصویر رو که قطع کردین فریز کردین، اینا همش فیلم‌های خودتونه. بعدش هم اومدی با غیظ و قیافه خشم با این خانم صحبت میکنی، بعد واسه کمونیستا رو که میارین همچین لبخند و خوشحال و بگو بخند و خوش اومدین، بعد با این خانم اینجوری صحبت کردین. من نمیدونم این خانم اصلا اسمش و اینا رو نگرفتم، اون برداشتم کار میکردم، یه دفعه همسرم گفت پریسا بیا یکی اومده از طرف پادشاهی میخواد صحبت کنه. تا اومدیم گوش بدیم همینجوری شد. انقدر عصبانی شده بودم نمیدونین. بعد واسه خود ایران اینترنشنال مسیج گذاشتم، گفتم شما با این کاراتون یکی از منفورترین چیز میشین، میدیایی میشین که قشنگ سلک با جناب تبریزی عصبانی شدم. برای توضیح و بدم بذار یه چیزی جان برای توضیح بدم خانم بازی. بفرما. ببین ما اونجا بودیم خیلی خوب. وقتی این مهران عباسیان اومد شروع کرد با یکی دو تا از این بچهای جوون، قشنگ میدونه من کیم، متوجهی؟ بذار علتشو به درک و رو راست بگم. ببین این آقا عضو کموله است، همسرش هم تو پادگان کموله به قول خودمون گفتنی تعلیمات تروریستی شد اونجا دیده. من اتفاقا دیروز در این مورد یه پست هم تو توییتر گذاشتم هم تو اینستاگرام که بچه ها میدونید چرا تجمع میدان نورا مال ما بهش میگیم تو استکهلم ستوری رو با حزب راست و چارلی وایمرز سانسور کردن و توضیح دادم، عکسش هم گذاشتم زیرش. من باید برم بیمارم رو تحویل بگیرم، بعدا اگه دوست داشتید طویلا راجع به آقا باتون صحبت میکنیم که تو استکهلم چه کارا میکنه. سپاس فعلا، میبخشید بچه‌ها، میبخشید. قانون پریسا این از بیناموسی ایناست. بعد می‌دونی چیه؟ بعد دردآور اونجاست که حرف از اتحاد میزنن. وقتی ما مثلا پرچم میبریم یا مثلا جاوید چا میگیم، نه مثلا شما باید اتحاد، به خاطر اتحاد دموکراسی شما باید حرف ما رو هم بشنوید. نمیدونم، خیلی بیناموس و دروغ‌آموزی اینا. یعنی هرچی بیشتر نمیدونم واقعا اینا چرا اینجوری هن. تمام کمونیستای تو دی امیدوارم این رژیم برگرده و پادشاهی سر کار بیاد. اون وقت باید اینا همه جوابگو باشن، همه تکلیفشون مشخص بشه اون وقت. و جالبه من نمیدونم این همه ما میگیم طرفدار پادشاهی زیادن، من میمونم توش. چرا باید به حرف اینا گوش کنن؟ مثلا میگن پرچم نیارن یا عکس نیارن، شعار ندن، چرا باید به حرف اینا گوش کنن؟ من تو اینجا برام سوال هستن. باید پروموت کنیم یکی مثل بردیا بره صحبت کنه اونجا. منم سال یه بار برام تلفن میاد، همون که حرف میزنن تلفن میاد. خیلی جالب بود واسه من. میگم اینا یعنی واقعا تو بیناموسی شماره یکن. یعنی واقعا اصلا تو اعصاب من، مثلا که تو آلمان اصلا این کلنیا خیلی بیشرفن. وقتی کمن مثلا ما زیادیم، حرف از اتحاد بذارید ما حرفامون رو بزنیم و نمیدونم پرچم نیارید و دموکراسی. و بعد وقتی ما میخوایم حرف بزنیم، نه اجازه نه حرف بزنید، مثل تلویزیوناشون خفه میکنن و خیلی موزیان. یعنی چی بگم حقیقتش، دهنم بسته باشه بهتره. من بازم فوش میدم.
رودبان رویا. درود بر شما. درود. درود بر شما. میگم دوستان اگه فعلا کسی حرف نمیزنه یا هر کدوم میتونید یه چیزی پخش کنید، سرود شاهنشاهی، یه خبر، یه چیزی تا بچه‌ها بیان، دوستان بیان دیگه. نمیدونم کسی که اوکی. حرفی نداره. الان درود دوستان، صدای من خوبه؟ بله بله بله. درود بر شما. من فعلا هستم تو روم، صحبت نمی‌کنم درود ولی هستم. درود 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 درود. ببینید دوستان، این که دارن ما رو خفه میکنن اصلا هممون حس میکنیم، هممون هم دیدیم تو تجمعات، شکی برش نیست. من یه نظر دادم، البته خودم اینجا هنوز به اون نتیجه مطلوبی که باید برسم نرسیدم. گفتم آقا به صورت سلولی همدیگه رو پیدا کنیم. من مثلا 2 تا رفیق دارم، 3 تا رفیق پادشاهی خواه دارم، بگم آقا شما هم برین رفیقای پادشاهی خواهرتون رو پیدا کنید، اونا هم با اون در من سلولی وار همدیگه رو پیدا کنیم، یه جمعیت یه حدود 30 نفر 40 نفر که بشیم، خیلی راحت تجمعه. اوکی، ولی جمع بشین با هم بریم، مثلا یه جایی قرار بذارین، مثلا اگر در میدان دام آمستردام تجمع، همتون دو اسکای قطار آمستردام به یک ساعتی، مثلا 1 ربع قبل از شروع اون تجمعات همدیگه رو پیدا کنین، بعد از اونجا با همدیگه راه بیفتین برین به سمت اون تجمعات با پرچماتون، با عکس شاهزاده. و من یه پیشنهاد دیگه هم دادم، اونا موتور برق دارن، ون دارن، نمیدونم میکروفون دارن. آقا شما یک کاراوکه بخرین، از 120 یورو هست، حتی کمترش هم هست که شارژ میشه، میتونید بعدا از شارژش استفاده کنید که نه نیازی به موتور برق داره، میکروفون داره، صدای اکویی هم داره، صدای خیلی زیادی هم داره. در زمان استوپ مثلا اونا دارن میگن زن زندگی آزادی، خب شما با اونا میگین دیگه یه جایی استوپ داره، توی اون لحظه استوپ شما هم شعارهای پادشاهی خواهیتون رو میگید، رضا شاه، روحت شاه، جاوید شاه، ای شاه ایران برگرد به ایران، رضا پهلوی. مطمئن باشین تو اون جمعیت افراد پادشاهی خواهی که خاموشن، همدیگر رو نمیشناسن، هم شعار شما رو همراهی میکنن و حتی بیشتر همدیگر رو بهتر میتونین پیدا کنین. در همون تجمعی که در میدان دام آمستردام بود من رفتم، خیلی ها بودن اصلا پادشاهی خواه بودن ولی پرچم نداشت. بهشون آدرس سایت دادم، گفتم آقا اینجوری برین آمازون پرچم شیر و خورشید رو خریداری کنین، 3 روز هم 4 روز هم براتون میاد. این نظر من بود. 2 سال 3 سال پیش ما گفتیم آقا دوستان یه مانیتورهای بزرگ بگیرن در تجمعاتی که میذارن، خب اگر وضعیت بهتر باشه ون داشته باشیم، موتور برق داشته باشیم که چه بهتر. اون اتفاقاتی که در ایران میفته، اون ضرب شتمایی که مردم میشن در ایران و که این رسانه ها، حالا اون موقع مثلا رسانه های من و تو اینا هم نشون نمیدن، اینترنت پخش کنید برای مردم حالا هم کشوری که هست. این حرف من، حالا نمیگم مثلا من گفتم، چون همه چیز رو همگان دارن، هر کی یه نظری داره. من اینو امسال توی این هلند این گلوبولیسای حرومزاده تجمع گذاشته بودن که من نرفتم و خیلی هم گفتم نرین. مثلا به کاظم دوست خودم گفتم نرو، گفت حالا من میرم با پرچمم میرم، که رفته بود درگیر شده بود و برگشته بود. زنگ گفت آره بی‌شرف، گفتم خب بهت گفتم نرو. این مانیتور گرفته بودن، حالا شعاراشو اونجا می نوشتن یا حالا نمیدونم تصاویری هم پخش کردن یا نه، اطلاع ندارم. ما چرا این کارو نباید بکنیم؟ ما هم میتونیم، ما هم میتونیم همدیگه رو که پیدا کنیم این هزینه ها رو هم راحت میتونیم در بیاریم و درستش کنیم. هر زمتم
شت نمیچسبه. کیوان جان، کیوان بانو شیفته یه ترانه جدید خونده، اگر دوست داشته باشین براتون پخش کنم. اگر ببخشید آرمین جان، کیوان جان، اگر نمیدونم راخل جان میتونم بیاد بالا یا نه، اگر بتونن لطفا دعوتشون چه لطفا بکنید. مرسی. کیوان اگر خودت میخوای میتونی پخش کنی، یه ترانه خونده به اسم خیابان، بانو شیفته، اونم اگه دوست داشته سعید باشه. جان من نمیتونم پخش کنم، بانو روی من دعوتش دادم. خودت مرسی. میخوای سعید جان من چیزی صبح بخیر. نمیتونم پخش کنم. پخش کنم براتون، دوست دارین پخش کنم؟ اینو جدید پخش کن. بود. من اگه دوستان حرفی ندارم پخش کن. اینی که مونده ترانه خود شد، اونی که رفته که غرق خود شد، هنوز که هنوزه دنبال گورش، مادر پیرش غرق جنون شد. اینی که مونده ترانه خود شد، اونی که رفته که غرق خود شد. اگه که امشب فانوس نوری ز شرق میهن ابروی تارو به هم بریزه، بارون شرشر ز سینه شب به روی میهن ز غم بریزه، مادر پیر قصه غمها دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانی میشه، دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانی میشه. دنیا پر از ترانه میشه، غم توی میهن فسانه میشه، قصه میشه، قصه میشه، فسانه میشه. دست زمونه تو دستمونه، تغییر اون هم به نسلمونه. اگه که پاشی رفیق ماشی، همین زمونه کارش تمومه، کارش تمومه. اینی که مونده ترانه خون شد، اونی که رفته که قدر خون شد. اینی که مونده ترانه خون شد، اونی که رفته که قدر خون شد. بخوان به میهن سرود سرخی که هر ستاره به نیمه شب جشن و سرور و ز لب بریزه. دنیای بهتر که غم نباشه، کشتن آدم هنر نباشه. دنیای بهتر که غم نباشه، کشتن آدم هنر نباشه. وعده ما شد تو قلب جنگل، زیر درخت از همه بهتر. جمع که تموم شد حالا سرازیر به سمت میدون تو قلب تهران. وقتی بریزیم رو سر میدون، دنیای بهتر تو چنگمونه. دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانه میشه، دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانه میشه. دولت ظلمم خرابه میشه، هرچی که رشته پنبه میشه، پنبه میشه، پنبه میشه. مردک نادون نفله میشه، کلافه میشه، نسل هیولا برچیده میشه. شام وطن هم سپیده میشه، شام وطن هم سپیده میشه، سپیده میشه، سپیده میشه، سپیده میشه. دنیای بهتر که غم نباشه، کشتن آدم هنر نباشه. دنیای بهتر که غم نباشه، کشتن آدم هنر نباشه. دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانی میشه، دوباره از نو ستاره میشه، دوباره از نو جوانی میشه. سپاس دوستان. این بانو شیفته اینو پریروز خونده، دیشب برای ما فرستاد، گفتم که براتون پخش کنم. سپاس از شما. ببخشید سعید جان، طوفان جان ببخشید دوستان، آرمین جان، طوفان جان، پاییز خانم، من اینترنتم خیلی ضعیفه دیگه، کلا همه اختیار، کلا همه کار خود انجام بدید دیگه، با من کار نشه. من هر وقت تونستم دو تا کلمه حرف میزنم، تو اینترنت خیلی ضعیفه اینجا. راحت باش، راحت باش.
بانو رویا من ریچ باز میکنم. با درودی به گرمای مهر ایران و آرزوی تابش دوباره خورشید آزادی بر خاک اهوراییمان ایران پس از نابودی رژیم اشغالگر دین فروشان بی‌وطن، از شما دعوت می‌کنیم به اخبار امشب پنجشنبه اورمزشید 21 مهر 2581 برابر با 13 اکتبر 2022 توجه فرمایید. سرخط خبرها: تداوم روند انقلاب ملی در 27مین روز در ایران. دولت بایدن زیر بار فشار افکار عمومی اعلام کرد برجام را از اولویت خود خارج کرده. تحریم جدید: نام پروفسور حقوق بشر در میان تحریم شدگان ناقض حقوق بشر. فاش شدن دیدارهای پنهانی مله‌ها با مقامات انگلیس در یک بگو مگوی رسانه‌ای. در حالی که مله‌ها حرف از گفتگو میزنند، رئیس دستگاه قهریه دستور به سرکوب بیشتر میدهد. روایت رسانه‌های غربی: روزهای تهران یک الگوی عجیب اما آشنا. مشروع اخبار: تداوم روند انقلاب ملی در 27مین روز در ایران. در 27مین روز از انقلاب ملی ایرانیان بر علیه رژیم دین فروشان بی‌وطن، اعتصاب‌های سراسری در کشور کماکان ادامه دارد. با وجود محدودیت‌های اینترنتی در ایران، اخبار روز پنجشنبه 21 مهر با تأخیر مخابره می‌شود. اعتصاب کارگران صنعت نفت و پتروشیمی ایران وارد 4مین روز خود شده. با کشیده شدن دامنه اعتصاب‌ها و اعتراضها به بخشی از صنعت نفت در جنوب ایران، شورای سازماندهی کارگران پیمانی نفت از ادامه اعتراض کارگران پالایشگاه آبادان خبر داد و اعلام کرد که شماری از کارگران معترض صنعت پتروشیمی در عسلویه هم بازداشت شدند. اتحادیه آزاد کارگران ایران در مورد اعتصاب کارگران صنعت نفت با انتشار بیانیه‌ای یورش نیروهای امنیتی به کارگران عسلویه و بازداشت آنان را محکوم کرد. اعتصاب سراسری بازاریان در ایران نیز واکنش مقامات و نمایندگان خامنه‌ای را به همراه داشته. از سوی دیگر با تداوم اعتراضها در مدارس، ارعاب دانش آموزان نیز کماکان ادامه دارد. نیروهای امنیتی با حضور در مدارس، پرتاب گاز اشک‌آور، بازداشت، تهدید و ضرب و شتم به دانش آموزان تلاش می‌کنند تا صدای اعتراض در مدارس را خاموش کنند. در این میان برخی از مدیران مدارس نیز با مزدوران سرکوب همکاری می‌کنند. امروز جو سنگین امنیتی در اکثر مناطق تهران مانند نارمک گزارش شده است. در همین حال گزارش‌هایی از اعتراضات پراکنده در کرج، در منطقه گلشهر و در شهر بانه، بوکان، مهاباد، سقز، کرمانشاه، عراق و دهدشت مخابره شده. تصاویری نیز از تجمع دانشجویان دانشگاه علوم انسانی دانشگاه نجف آباد با شعار بی‌شرف بی‌شرف منتشر شده است. گفتنی است امروز گروه‌های مردمی مستقل و گاهن سازمان یافته با انتشار فراخوانی برای فردا شنبه از ساعت 12 ظهر برای حضور سنگین در خیابان‌ها از مردم و مبارزان دعوت کردند. در این فراخوان تاکید شده در تمامی مکان‌هایی که مزدوران و سرکوبگران حضور ندارند جمع شوند و شعار مرگ بر دیکتاتور سر دهند. فعالان اهوازی نیز در حالی که سکوت این شهر انتقادات زیادی را برانگیخته، با انتشار فراخوانی خواستار حضور همه مردم این شهر و دیگر شهرهای استان در تظاهراتی گسترده در روز آدینه 22 مهر شدند. با توجه به آشکار شدن هراس رژیم به خصوص علی خامنه‌ای از مبارزه مردم با استفاده از کوکتل مولوتوف‌ها، برخی کاربران شبکه‌های اجتماعی سندی را منتشر کردند که بر اساس آن به جایگاه‌های پمپ بنزین دستور داده شده که بنزین را در ظرف نفروشند. همچنین کانال تلگرامی خبر شبکه یک رژیم نیز در آه و فغانی در خصوص استفاده مبارزین و انقلابیون از این ابزار گفته اوکراینی‌ها با استفاده از آن ارتش روسیه را زمینگیر کردند. در
در کانال‌های تلگرامی نشان داده می‌شود که زنان همپای مردان در حال آماده کردن ابزار نبرد هستند. دولت بایدن زیر بار فشار افکار عمومی اعلام کرد برجام را از اولویت خود خارج کرده است. در حالی که فشار بر دولت بایدن برای توقف تلاش برای احیای جسد برجام و سرازیر کردن میلیاردها دلار به جیب ملاها همزمان با شعله‌ور شدن انقلاب ملی در ایران روز به روز افزایش می‌یابد، کاخ سفید اعلام کرد دغدغه فعلیش نه احیای توافق هسته‌ای 2015 با جمهوری اسلامی که حمایت از اعتراضات ضد حکومتی مردم ایران است. نت پرایس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، طی جلسه‌ای مطبوعاتی در پاسخ به این سوال که آیا ایالات متحده به دنبال کردن مذاکرات برای احیای برجام علاقه‌مند است یا خیر گفت در حال حاضر تمرکز ما روی این موضوع نیست. او افزود مقامات جمهوری اسلامی آشکارا اعلام کردند که این معامله را نمی‌خواهند. ما طی هفته‌های اخیر هیچ چیزی نشنیدیم که نشان دهد آنها موضع خود را تغییر دادند. بنابراین در حال حاضر تمرکز ما روی شجاعت و جسارت قابل توجهی است که مردم ایران از طریق تظاهرات مسالمت‌آمیز خود به نمایش می‌گذارند. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا تاکید کرد که دولت مطبوعش از نزدیک وقایع درون ایران را تحت نظر دارد و از طریق روش‌هایی که می‌تواند از معترضان ایرانی پشتیبانی خواهد کرد. در همین حال وندی شرمن، معاون وزیر خارجه آمریکا که چهره و سابقه خوبی به دلیل حمایت آشکار از ملاها در خیزش 88 در میان ایرانیان آزادیخواه ندارد، در نشستی با حضور نمایندگان بیش از 20 شرکت بزرگ تکنولوژی این کشور بر فراهم کردن امکان راه ارتباطی برای مردم ایران و استفاده از مجوز عمومی دیدو تاکید کرد. تحریم‌های جدید، نام پروفسور حقوق بشر در میان تحریم شدگان ناقض حقوق بشر. کانادا روز پنجشنبه 21 مهر تحریم‌های جدیدی علیه جمهوری اسلامی به دلیل نقض حقوق بشر و اقدامات بی‌ثبات کننده وضع کرد. وزارت خارجه کانادا در بیانیه‌ای گفت که تحریم‌های جدید 3 نهاد و 17 شخصیت حقیقی از جمله محمد جواد ظریف، وزیر خارجه سابق رژیم که خود را پروفسور حقوق بشر خوانده بود، را در بر می‌گیرد. این بیانیه که در سایت وزارت خارجه کانادا منتشر شده می‌افزاید که دولت اتاوا به دفاع از حقوق بشر ادامه می‌دهد و در کنار مردم ایران از جمله زنان و جوانانی می‌ایستد که شجاعانه خواستار آینده‌ای هستند که در آن حقوق بشر به طور کامل رعایت می‌شود. بیانیه وزارت خارجه کانادا همچنین به این موضوع اشاره کرده که کانادا همیشه در کنار ایرانیان و قربانیان این رژیم از جمله خانواده‌ها و عزیزان قربانیان سرنگونی پرواز 752 خواهد بود. در میان افراد تحریم شده نام سعید مرتضوی، دادستان سابق رژیم، به اتهام شکنجه زهرا کاظمی، خبرنگار ایرانی کانادایی نیز به چشم می‌خورد. امیر حاتمی، مشاور ارشد رهبر فرقه تبهکار در امور نظامی، حسین شریعت مداری، نماینده خامنه‌ای در روزنامه کیهان تهران ملقب به حسین بازجو، منوچهر امان‌اللهی، سرکرده انتظامی استان چهارمحال و بختیاری، غلامرضا ضیایی، مدیر سابق زندان‌های رجایی شهر و اوین، و پیمان جبلی، رئیس سازمان صدا و سیمای ملی، علی لاری جانی، عضو مجمع تشخیص مصلحت ملاها و رئیس سابق مجلس از دیگر افراد تحریم شده هستند. ورود این افراد به خاک کانادا ممنوع شده و دارایی‌های احتمالی آنها در این کشور مسدود خواهد شد. وزیر خارجه کانادا در رابطه با تحریم‌های روز پنجشنبه گفته اقدامات این رژیم خود افشا کننده آنهاست. جهان سالهاست نظاره‌گر خشونت، ترس و تبلیغات جمهوری اسلامی بوده. کانادا به دفاع از حقوق بشر ادامه خواهد داد و ما در همبستگی با مردم ایران از جمله زنان و جوانان که شجاعانه خواستار آینده‌ای هستند که در آن حقوق بشر آنها کاملا رعایت شود خواهیم ایستاد. او افزوده ادامه We need more people just like you to step up. نقض فاحش قوانین بین‌المللی از جمله بی‌اعتنایی آشکار به جان انسان‌ها برای جهان شناخته شده و مستند است. در همین حال امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه در نخستین واکنش رسمی خود به وضعیت جاری ایران نوشت فرانسه سرکوب‌های اعمال شده توسط رژیم در ایران را محکوم می‌کند. فراکسیون احزاب مسیحی پارلمان آلمان نیز در بخش دیگری از طرح پیشنهادی خود از مجلس و دولت آلمان خواستند که با ایجاد دستورالعمل‌ها و ابزارهای دقیق و مشخص به مبارزه با سرکوب اعتراضات مسالمت‌آمیز مردم ایران بپردازد و به عنوان نمونه مردم ایران را به اینترنت و ارتباطات ماهواره‌ای غیر قابل سانسور و همچنین تلفن‌های رمزگذاری شده مجهز کند.
در حالی که اتحادیه اروپا قصد دارد رژیم را به دلیل سرکوب وحشیانه با اعمال تحریم‌های بیشتر تنبیه کند، جمهوری اسلامی در نامه‌ای به دیپلمات‌های اتحادیه اروپا ادعا کرده که در این صورت روابط دو جانبه ممکن است ادامه پیدا نکند. فاش شدن دیدارهای پنهانی مله‌ها با مقامات انگلیس در یک بگومگوی رسانه‌ای. سایمون شرکلیف سفیر انگلیس در تهران روز پنجشنبه در پاسخ به ادعای روزنامه امنیتی جوان نزدیک به سپاه مبنی بر هدایت ناآرامی‌ها توسط یک دیپلمات ارشد بریتانیا افشاگری عجیبی کرد که نشان از تلاش مله‌ها برای معامله پنهانی با غرب دارد. شرکلیف سفیر انگلیس روز پنجشنبه در توییتی نوشت: ماه گذشته خانم القاق به میزبانی وزارت خارجه جمهوری اسلامی سفری کوتاه به تهران داشت. من به خاطر نمیآورم که هیچ بخشی از آن گفتگوهای رسمی درباره تحریک شورش‌ها بوده باشد. وی در افشاگری تاکید کرده که مقامات وزارت خارجه جمهوری اسلامی از ما خواستند که این بازدید را به صورت علنی اعلام نکنیم و ما هم اعلام نکردیم. روزنامه جوان با چاپ تصویر پورتری القاق در صفحه اول او را جاسوس انگلیس معرفی کرده. پیشتر وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی در بیانیه‌ای که روز 8 مهر منتشر کرد، دولت‌های غربی از جمله بریتانیا و آمریکا و نیز 9 تبعیه خارجی را به دست داشتن در اعتراضات جاری در ایران متهم کرده بود. اما با توجه به آنچه سفیر بریتانیا گفته، این تنها ظاهر ماجراست و رژیم در تلاش برای بدبستان‌های پنهانی با غرب است. در حالی که مله‌ها حرف از گفتگو میزنند، رئیس دستگاه قهریه دستور به سرکوب بیشتر میدهد. در حالی که رئیس وحشی قوه قهریه که گاز گرفتن از عادات همیشگی اوست 24 ساعت قبل سخن از گفتگو برای حل درگیری‌های جاری میکرد، امروز از قضات مسئول رسیدگی به پرونده بازداشتی‌های تجمع و تحقیق خواسته از صدور احکام ضعیف برای افرادی که وی آنها را عناصر اصلی اعتراضات نامیده خودداری کنند. غلامحسین محسنی اژه‌ای مدعی شده دلسوزی بیجا و احکام ضعیف در مورد عناصر اصلی ظلم به مردم آینده است. او در روزهای گذشته خطاب به همه جریان‌ها، گروه‌ها، جناح‌های سیاسی، دستجات و حتی افرادی از مردم گفته بود اگر ابهامی، سوالی، انتقادی و اعتراضی دارند، اعلام آمادگی می‌کند که با آنها گفتگو کند. مقام‌های نظامی و قضایی رژیم اشغالگران که در ابتدا تلاش می‌کردند بر هیجانی بودن اعتراضات به ویژه از سوی جوانان تاکید کنند، با گذشت زمان و ادامه اعتراضات و نیز تاکید علی خامنه‌ای بر عمل به وظیفه خود در قبال آنها به صراحت رو به تهدید آوردند. روایت رسانه‌های غربی، روزهای تهران و یک الگوی عجیب اما آشنا. در بحبوحه خیزش انقلابی مردم ایران، روزنامه واشنگتن پست با چند تن از هموطنان داخل کشور درباره اعتراضات اخیر صحبت کرده. یک بانوی 53 ساله به واشنگتن پست گفته: ما می‌خواهیم آنها بروند. من هر روز از خدا می‌خواهم که این رژیم را به نحوی نابود کند. او گفت که چگونه پسرش اخیراً هنگام فرار از دست نیروهای امنیتی مورد اصابت گلوله قرار گرفته. وی گفته وقتی فرزندم را دیدم که درد دارد و بدنش خون است، احساس نابودی کردم. یک مرد که به عنوان مربی خصوصی کار می‌کند هم گفته در طول یک ماه گذشته روزهای تهران یک الگوی عجیب اما آشنا به خود گرفته. او گفته شما صبح‌ها خشم انقلابی را احساس نمی‌کنید، زیرا مردم برای تأمین غذای خانواده‌های خود باید کار کنند. اما بعد از ظهر رانندگان به نشانه همبستگی با معترضان شروع به بوق زدن می‌کنند. این مرد گفته با فرارسیدن شب مردم به خیابان‌ها می‌آیند، زیرا می‌دانند شناسایی آنها در تاریکی برای نیروهای امنیتی دشوارتر خواهد بود. و سپس قبل از سپیده‌دم او و دیگران زود از خواب بیدار می‌شوند و از داخل خانه‌هایشان شعار مرگ بر خامنه‌ای سر می‌دهند. حتی در حالی که ماموران حکومت در خیابان‌ها پرسه می‌زنند و به نشانه‌های مخالف گوش می‌دهند. مادر وی هم گفته هر بار که پسرش از خانه بیرون می‌رود وحشت می‌کند و می‌داند ممکن است کشته یا مجروح شود. او گفته اما من نمی‌خوام جلوی او را بگیرم، زیرا پس از این بچه‌ها چه آینده‌ای خواهند داشت. وی به واشنگتن پست گفت اگر بگویم هر روز نمی‌ترسم دروغ می‌گویم. اما نکته عجیب این است که احساس امید من به نوعی غالب‌تر است. انگار چیزی برای از دست دادن نداریم. این مربی پیش بینی کرده که نقطه تحول کیفی در ایران نزدیک است و به زودی روزی میرسد که ازدحام جمعیت بیش از آن خواهد بود که رژیم بتواند کنترل کند. همزمان مجله تایم در گزارشی به بررسی اعتراضات ضد حکومتی در ایران پرداخته و نوشته شواهد فراوان نشان می‌دهد که نیروهای هوادار جمهوری اسلامی در حال ریزش هستند.
این مجله نتیجه گرفته که اعتراضات گسترده مردمی ممکن است به سرنگونی رژیم منجر شود. چند خبر کوتاه. عیسی زارپور وزیر ضد ارتباطات و فناوری اطلاعات که خبر تولد فرزندانش در استرالیا به تازگی جنجال آفرید، اعلام کرده که قریب 60% شبکه ملی اطلاعات تاکنون اجرایی شده. این اظهارات موجی از نگرانی را در میان فعالان فناوری اطلاعات در پی داشته. به گفته این کارشناسان، استقرار کامل شبکه ملی اطلاعات به معنای قطع کامل ارتباطات آزاد اینترنتی و اجرایی ساختن سیاستی شبیه به کره شمالی است. محمد عمرانی، بازیگر پیشکسوت تئاتر و سینمای ایران، با انتشار ویدیویی خطاب به کفداران امنیتی گفت: معترضان در مقابل اسلحه آنها گرمترین سلاح جهان یعنی خون خود را در اختیار دارند. وی افزود: چه سلاحی گرمتر از خون بچه‌های ایران، از زاهدان تا کردستان. و حتما شنیده اید که خون بر شمشیر پیروز است. در اتفاقی کم سابقه، پارچه‌های نوشته شده از یک پل در تقاطع شلوغ در پکن، پایتخت چین، آویزان شدند که از رهبری حزب کمونیست انتقاد کردند و خواستار سرنگونی آن شدند. این اعتراض درست چند روز پیش از برگزاری 20مین کنگره ملی حزب کمونیست چین خبرساز شده. سانسور کنندگان اینترنتی چین به سرعت این خبر را در رسانه‌های اجتماعی پاک کردند. گروه‌های نزدیک به جمهوری اسلامی با پشت کردن به برهم صالح، نامزد مورد حمایت مله‌ها، به همراه حزب دموکرات کردستان و سنی‌ها به عبداللطیف رشید از اقلیت کرد به عنوان نامزد مستقل رأی دادند. رشید پیشتر عضو اتحادیه میهنی کردستان بود و مدتی هم در کابینه نوری المالکی وزیر آب عراق بود. نرخ روزانه ارز، سکه و نفت. بر اساس خبرها در بازار تهران، قیمت سکه 15 میلیون و 42 هزار تومان، قیمت دلار 32950، یورو 31990، پوند 36560 و نفت شاخص برنت در بازارهای جهانی 94 دلار و 28 سنت مخابره شده است. It's JB Hi-Fi's 15th birthday. 30% off these Signet cables. Happy birthday, JB. هم میهنان آزاده، نزدیک به 1 ماه حضور شما در خیابانها و نگه داشتن آن ستودنی است. تاریخ سرزمین ما ایران همواره پر بوده از شیرزنان و دلاور مردانی که جانانه در مقابل اشغالگران ایستادند و شما بار دیگر ثابت کرده اید که از نسل همان نامآوران و دلاوران هستید. آنچه شما در شنبه و چهارشنبه این هفته رو به پایان خلق کردید، کل جهان را مقهور و مبهوت خود کرده. اما این تنها آغاز یک پایان است. پایانی که تنها و تنها در رهایی و آزادی ایران از دست رژیم اهریمنی اسلامی معنا می‌یابد. از این رو و برای رسیدن به این آرمان و هدف بزرگ این ملی، ویدیو رو اگه میشه میخواین ببندیم. ویدیو رو اینجا هستم خانم. مرسی. Okay. Who wants to go first? I don't want to go. Why do I want to go? You're the Mikey. I'm the Mikey. Okay. Mikey knows. Mikey, let's see. Mikey likes it. پرچم شیر خورشیدم کاش که میتونستیم ببینیم. پرچم شیر خورشید رو گذاشتم. بانو پایسا بهشون سلام برسونید، بگی بعد فارسی یاد بگیره چون آرمین انگلیسیش خوب نیست. ببخشید چی گفتی؟ چی گفتیم؟ میگم بهش بگو آرمین انگلیسیش خوب نیست، باید فارسی یاد بگیره.
نه اشکال نداره. همسرم داره اول میره میکروفونشو داره درست میکنه. کافیشو کجا گذاشت؟ خب اینجا همه جا برق هست. My name is Azad Siahu. Could you spell that, please? AZADSIAHNAKOUN. While we do this, you can try and ignore the camera and just look at me here. I know it could be kind of hard, but it'll work out. Can we stop and go? Stop and go? Yes. Yeah. Yeah. This isn't live, so you're good. Okay, that's great. My first question though is, where are you from? I'm from Iran, southern part of Iran. Southern part of Iran. When was the last time you were there? I was there in 2011. 2011. Okay, so over 20 years, or excuse me, 10 years. Sorry. Yeah, over 11 years. Over 11 years. I'm getting ahead of myself. So it's been over 10 years. Things have changed. What have you noticed recently with things going on that's different than the last time you were there? Well, I think this struggle for freedom has been going on in Iran since day one that this Islamic regime took over. It's been 33 years of a struggle. And it has been getting worse because this corrupt government has been brutally treating people who asking for their freedom throughout these 43 years. They have tortured, they have executed university students, workers, artists, journalists, lawyers, without due process. Yeah, they're called is it the morality police? Is that what it is? Morality police is basically it's for hijab. Walking around the city mainly from the hijab. They also arrest men for not appropriately dressed. Really? Yes. Oh, okay. I haven't heard much of that. Yeah, well, it's geared toward women mostly. Okay. So you were born and raised in southern Iran? That's correct. Okay. How old are you right now? 68. 68. And what year? 60, yeah. Okay. It'll be a week. Oh, okay. Well, happy early birthday. Yeah. When did you actually move to the United States? In 1978. Okay. Before the Shah had left the country. Okay. Do you still have family there? Yes. Are you worried for them? I'm worried about all Iranians. It's not just my family. I think the whole Iran and this struggle, we acting as one family. A family that has been ignored for 43 years for its right to liberty and justice and freedom. Can you explain to me, because you were saying for 43 years, so there was a leader and then a different regime took over? Is that what happened? Yeah. Okay. Shah Iran was forced to leave the country, and this Islamic regime, a military dictatorship took over. Just get a different angle here. Okay. Did you ever, well, if you moved in the 70s, you might not have, but while you were living there, did you ever feel unsafe? No.
on the Shah's regime, no, we had freedom. We went about our life, our individual goals and achievement. And would you say now that's the complete opposite? Oh, absolutely. The voice for freedom has been taken away. As I said, they have killed thousands of Iranians, women and men, throughout this 42 years of regime. What would you like to see happen? Well, I think all Iranians would like to see this regime is removed. And of course, they all working in Iran, struggling to bring this regime down. What do you think it's going to take for that to happen? I think mostly is getting everyone involved. I think there is we are getting to a point of no return on this movement, and it's just a matter of sooner or later that this regime will be brought down. And of course, people of Iran are seeking the support of international community, and in particular, United States, as the voice for freedom and justice. So I'll ask it this way. The people that are living there right now, if they speak up, could they be in danger? Absolutely. Anyone on the street is speaking up against corruption, mass executions, torture in prisons, will be killed, removed and killed immediately. So you're talking about how things need to change and how it needs to be done, but do you think the rest of the world needs to get involved? Oh, absolutely, because this regime have agents throughout the world. They operate out of their embassy, and that's why several European countries have shut down the Islamic Republic embassies. They don't just threaten and terrorize the people of Iran inside the country. They do the same with the citizens of Iran overseas in the United States and Europe. Give me 1 second. I think. Might have received a little mic pack. Yep, it just did it. I knew it would happen. What happened? I just need to change batteries real quick. Oh, okay. As soon as you stopped talking, it happened, and I saw it. So. Okay. بچه تا داره باتری مایکروفونش رو عوض میکنه میشنوین صدا میاد واسهتون؟ بله بانو، بله بله. باش نمیخواستم اینتراپ کنم وسط صحبتاش. بانو پرستویی یه خورده ولومت کمه، ولومو بیشتر کنی عالی میشه. میخوایم بذارمش روی میوزیک. آیسا جون، من دیرم شد، من خیلی طولانی شد، من مجبورم الان برم. حالا امیدوارم راحل جون بتونه بمونه سوال سوالاتو بگین به یکی دیگه، یا اینکه بک چنل واسه من بنویس اگه میخوای، هرچی دوست داری من بنویس. می نویسم اون چیزایی که میخواستم بگم و می نویسم براتون. باشه من متاسفانه خیلی دیر شد. باشه عزیزم. همون اگه انگلیسی خودت بنویسی که دیگه منم این نخوام دوباره وقت بگیرم، چون اینم وقتش نمیدم. نه، مرسی. انگلیسی می نویسم حتما. بچه میخواست صحبت کنه دیگه، من هیچی نمیگم. sorry. So, would you consider this a revolution? Oh, absolutely. This is a revolution by the entire population of Iran. I think we just need to get to critical mass. I think we need all the workers and all the people that are working in the government and even military stop working and go on a strike. I think that would bring down this regime very quickly. Do you think that would hurt the people though at all?
Yes, of course, it's a struggle, and people are going to be suffered, but we have paid much, much bigger price to be where we are today. And there is no turning back right now, because people have seen how their brothers, their neighbors, their friends have been arrested, tortured, and killed by this government. It's a brutal dictatorship that has no mercy and no value for life and no value for freedom. It's a corrupt government that has taken all the resources and the funds of this country for their own and for their own family. For people watching this, what would you like them to know, to do, to help the Iranian people? I think the number one would be that President Biden comes on national TV and condemn the actions of this brutal dictatorship, Islamic Republic, and support the Iranian struggle for freedom. I think that goes a very long way. I think especially at this time that the Russians are being accused of war crimes. I think it's time for our president to take the high road and let the rest of the world know that United States stands by people struggle for freedom and justice. I think that might be all I need from you, unless there's anything else you'd like to add. Yes, I'd like to add that the struggle of Iranian people for freedom and democracy, it goes beyond the borders of Iran. This will impact many of the neighboring countries. This will impact the freedom of Afghani women and their struggle in Afghanistan. I think this will impact the immigration from Iran, Iraq, Afghanistan, Syria, the mass immigration to Europe. I think the fall of this regime will help to eliminate many terrorist organizations that are funded by this government. I think removal of this regime will help the war in Ukraine, since this regime is providing Russia with weapons. The removal of this regime will impact many aspects of life in the Middle East and maybe all the way to Africa. Okay. Wow. Great statements. Okay, awesome. Thank you so much. If you could stay right there real quick, I'm going to get a quick shot. Just you sitting. Perfect. One last thing, can I say? Yeah, of course. Let me get zoomed out. Yeah, you can go for it. Okay, I think I want to say that the Iranian people are asking the support of President Biden. I think the funds that was released in 2016 to this criminal government was mostly stolen by the leadership of this government. And the rest of it was spent on weapons. The same weapons that are shooting the Iranians on the streets. The underage people, they have killed 23 underage people in 3 weeks. The same weapon ends up in the hands of terrorists in Middle East that are killing the citizens of Israel. The same weapons are ending up in Ukraine that are killing the Ukrainians. Please reconsider this nuclear deal with the Iran. I think once this regime is removed, this nuclear deal is irrelevant.
So president does not need to keep a campaign promise now. I think that is very important for the struggle in Iran and the people that are putting their lives on the line. Well said. I'm going to get one more shot of you just sitting there, but I'm going to come behind you. آره What's that? میگه هالیوود بود نوشته شد میبریمش آزاد هالیوود. Good job. Well said, honey. Thanks. دیگه هرچی خواستم بگم شما گفت. You said all the things I wanted to So say. it's just a way to show, or not to have it on your face the entire time. Okay, that's fine. I think we appreciate you coming here and get the voice of the struggling youth of Iran, women of Iran, to Americans. I think Americans are passionate about freedom and democracy. I think this is something that is imprinted on our DNA, and we have always been the forefront. And I think we expect our president to take that internationally and let everybody know that this is our struggle as well. Yes, yes, perfect. Okay. Alrighty. That. I hope I wasn't in your view. Oh no, you were fine. Okay. You're good. Good. Okay. Okay. Thank you. Thank you. حسن I'll grab it. It's kind of tough. Oh, you got it. آره آزاد تقریبا همه رو گفت. And I don't. Do you plan on sticking around, or are you gonna head out? I don't have a time. It's my phone. Yeah, It's 9:50. I can stick around for Well, 10 I minutes. just want to get one quick shot of the three of you. Okay. And then that way I don't hold you up or anything. But what I was wanting to do, could you guys hold up the flag in front of you? Sure. I think that would be great. بچه‌ها خوشحال باشین. پرچم شیر خورشیدم آوردم از ستایمون میخواد با پرچم عکس ویو میخوان. Candy, is it good behind us? Yes, that is good. Or somewhere Right there is fine. If we could just scoot more this way. If you could scoot more towards your right, please. Okay. Perfect. بگیرش کنم محکم. Perfect. Thank you Thank so you so much. much. Thank you. Okay. Who wants to حالا go که next? ایران اینترنشنال ما رو سانسور میکنه ما هم شات خوب از پرچم داشتیم. خب You ready? go ahead. You want to go? Sure. Okay. I'm trying to think. I might have you come. I'm going to have you sit right here. Okay. Just change up the background a little bit. And same thing. I'm just going to throw this right back here behind you. Do you mind if I flip it on? Good. Stick this over here. Perfect. Stick this one. Have to go. All right. Same thing. Would you say and spell your name, please? Hassan میهنم HASSAN MIHAM. Perfect. And you can just look at me here while we do this. All right. So, where are you originally from? I'm from Iran. I was born in northern Iran in Azerbaijan. When I was 7 years old, I moved to Tehran and lived there until I was 22 years old. Oh wow! So you kind of jumped around a little bit around the country. Well, I'm from, at that time, my father was a police officer, detective, and then
his position moved to Tehran, so we moved to Tehran. When did you move to the United States? 1976. So, do you still have family back there? Oh yeah, yes, all of us have family back there still. Cousins, sisters, aunts. They're getting old, but it's what it is. Yeah. Do you keep in touch? Yes, yeah, always, yeah. What are they saying to you about what's going on over there? They're excited, worried, hopeful. Hopeful for the revolution? Hopeful for better future. They know there is nothing for their children, and they see what's going on every day that has gone past in past 43 years. Every day has been worse than the day before. So finally, they are doing something about it. What was life for you when you were living there? What was it like? Oh, it was wonderful. Everything, I mean, what a teenager would do at that time when I was there. Freedom of expression, freedom of living. You could live there, you could do whatever you want, versus now that you have to worry about going out with a girl, or basically every day is you cannot do nothing there. You are burdened by the laws of Islamic regime, so you cannot be deviating from that. So morality police, you go walk with a girl in the street, they will come after you. Who is she? Show me your marriage certificate, or if it is your sister, you have to show proof that she is your sister or relative. Otherwise, they take you away. Really? Yes, and that's the truth. That's the truth. People have to basically carry. If you go in some place with your sister, you have to carry your birth certificate or ID with you, so showing that your relationship to the person next to you. Oh my gosh. I did not realize that. Okay. You're educating me, and I think that's great, because if I don't know it, then definitely our viewers probably won't know it as well. They don't. Really, people live in North Korea, which it is most oppressive regime, is much better than what people in Iran doing, because at least they are not be holding them up for the morality in the streets. They are not quizzing about their religion, their prayers, and what it is. So basically, there you are dictated by the regime of mullahs too. Alrighty. So, wow. Okay. With this revolution, I mean, there are protests happening. There are people speaking up and fighting and doing something about it. What would you like to tell the folks that are in Iran right now doing that? What do you want to tell them? I put my head in front of them. I thank them for their work, and I wish I was there. I could have done same thing. I know if I was in Iran, I wouldn't be living by now, because I could not have taken what they have taken. So I definitely would have been one of the ones that have lost my life. There are some people are passive in Iran. They are not. They're afraid. They like their lives, but there are young ones that they are brave enough to get on the street. But eventually, I think everyone gonna join, hopefully, to this movement and to finish what should have never been started. Do you, I mean, I know you said you moved here in the 70s, but do you feel lucky to be living somewhere outside of that country in this day and age? I came here to go to college, to go back to Iran, to work for my country in their help with the growth of the country. But unfortunately, once the revolution happened, and really there wasn't going back. And since that, I have been outspoken in the community, and I know my name is on the list. So. What do you mean your name's on the list?
the government have agents every place. In one of the problems, how they survive this many years is they have agents in every basically community. They pay people to be spying on the other peoples in the communities all over the world. So that's the place the money goes to keep the regime in power. So they get in between organization. If you want to organize and get people, the group build up together, so somebody comes and said, no, we are not doing it this way, and they try to make organizations fall apart. So that's the thing it is. So they work from all different angles of the society. So these people, they know who in each place, each town, they have actives who are active, outspoken about the government, and then they send your name into the back home to the. Okay, so if your name, and correct me if I'm wrong, if your name is on this list, could that mean death? Depends. Okay. It depends on how active you are, and we have had much more people active than me, that they're well-known and personalities that they were active, and they have been taken from, they have been tricked to go to Europe, and they have then disappeared in Europe. Okay. So if I go back, I don't know what will happen. They will take me away. I really don't know how bad they would be wanting to hurt me. So, but Do you think that the people of Iran are going to keep fighting and protesting until there's change? I'm hoping. This time seems to be different. It seems to be they are determined. They know there is no going back. They know that there is a lot of security cameras, a lot of spying on the people's cell phones. So wherever you go, where there is a demonstration, they have all the information from those people's cell phones and the video cameras that they have. So they know if they go back, they stop, then their name's gonna be on their list, or they know who they are. So they're gonna be coming, knocking on the door. So I know of the people currently, they don't go to their homes now because they know they're after them. So if that said, I'm hoping, we are all hoping, so these people, there will be more protests going on, but the key will be that there will be a stoppage of the work in the oil sector. So if they go to stopping the work in the wherever makes money for the regime, so if they can get people stopping the work in those sectors, then that would help a lot. Okay. Well, honestly, I think that's it, unless there's anything you would like to add. No, I'm just only saying that what Azad said, that what we are hoping that President Biden would get out of these passive actions, not doing anything about Iran, not saying anything about Iran, has not, like same as President Obama did, that nothing will, that this is Iran's internal situation, and did not, it didn't do anything in the past protests when he was in office. So he needs to be getting off the passiveness. He needs to get up and move on, do something about it. Europeans need to close their embassies to the Iran. They need to pull up their ambassadors from Iran. So they need to put pressure on Iran. This regime it's going to take people's will, but every little bit will help with that. But as FDR once said, there is a quote from FDR that says, in politics, nothing happens by accident. So if something is happening, you better be sure you can bet on it that is already planned that way. So that said, with what's going on
in Iran with past almost 1 month now, I'm very hopeful. Great. All right, thank you. Give me 1 second if I can get you sitting there real quick. Oh, it's fine. Okay, sorry. I just want to get a quick shot of you sitting. Can I do something? Go for it, yeah. Everybody see that lion. Yes, gotta get that. Mm-hmm. Try one more shot just real quick. We'll see if this works. Oh, yeah. Ooh. There it goes. Perfect. Alrighty. I will grab the mic from you. I thank you, Bish TV and you for doing the interview. Yeah, really, thank you. You're the one of the Yeah, few that yeah. have given us the voice in the town. So Well, I was surprised that I hadn't seen more of it. So when I was approached to do this, I was like, yes, we're doing this. all right, Exactly. wonderful. Okay. Appreciate That's it. one of the thing. I'm just checking my phone, make sure it's okay. Has battery. Oh, perfect. Okay. Right. I don't know if I'm gonna throw this right here behind you, and I don't know if I have any more to add to all of that. They said they said everything I wanted to say. You stole my thoughts. Okay. what I'm gonna do, if you Sure. don't mind, No, would through you my sure. Yep. Of course. No, you fine. If you need me to clip it up there, I can. Okay. Here. Okay. Sorry. Where should you can? Yeah, I'll go ahead. You're fine. Go ahead. Let's see. Perfect. Yep, there we go. Okay. And you know what? I'm just gonna move over just a little bit. I'm glad this is not live. Yes. A lot of people get nervous when it's live. Okay. Yeah, that'll be fine right there. Yes, that way if you screw up and want to say something again, it's totally fine. Okay. I'm gonna go this way though. Perfect. All right. Would you say and spell your name, please? Oh, my name is Parisa Keyvanfard. Parisa Keywanfard. Last time they said on Wish TV my name is instead of F. Kevin Sard, they said. So I just want to make sure it's Okay. F. Okay. And you can just look at me here while we do this. Look at you. Yeah, you can try to Sure. ignore the camera. Okay. Okay. So, when was the last time you were in Iran? I think 4 years ago. 4 years ago? Mm-hmm. Could you see a change then compared to today? Oh, yes, a lot. People, I think now, compared to then, a few years ago, back, they not afraid of this government. And this is the braveness of the young people, especially the age of 15 to 22, is unbelievable. They gave me courage, and they so brave. They have nothing in their hand. They take just a stone and rocks on the street and throw at the this revolutionary guard of Islamic revolutionary guards, and they have nothing to fight back, only their lives. They want their freedom back. Wow. Okay. So, as a woman, your freedoms are different, right? Right. When you're there, do you have to dress a certain way? Do you have to hide your hair? Of course. I had to, since I was like
12 years old, I had to cover my hair, wear a special uniform they want us to or design for us, in a school, outside, on the street, anywhere we go. Just in our house we could wear whatever we wanted, but unless you go out you have to cover your head, of course, forcing us, of course. When you had to do that, I mean, did you think anything of it? Were you offended by it, or did you not like it? Of course, I didn't want to wear that because I feel like I'm a free woman. I don't want to wear a scarf. I mean, if I choose to wear a scarf, if the Muslim people they want to do that, that's their choice. But I wasn't practicing Islam, or I didn't want to wear a scarf. So by forcing, wearing that, that's really uncomfortable. It was uncomfortable for me. I mean, imagine you want to go out walking on a hot day, hot summer day, then you have to wear clothes over and over, and wear a scarf, and it's so hard. Even exercising for women, like soccer team, they have to run 90 minutes and they have to wear a scarf and cover all over their body. This is really nonsense to me. Okay. So you mentioned that just with walking outside with a woman, they'd have to prove, my sister or my wife. Are you actually able to walk out on the sidewalks or streets there by yourself, or do you have to be accompanied by a man? No, I didn't have to be accompanied by a man. Actually, if I was with a man, as Mr. Mihan said, you have to have proof of this guy, gentleman or guy walking beside you. It's your brother or your father, or not your boyfriend, or you don't have any other relationship with them. Otherwise, they could take you to jail or prison and torture you for no reason. Okay. And I mean, that's why the people right now are standing up and they're fighting, because they want to change, right? Of course. It started with Mahsa Amini, the story, how brutally they killed her. But after that, after a few weeks, people got more angry because they killed lots of people after that to prove they didn't kill Mahsa Amini, and started by that. But then later, it's like now about everything. I mean, they want freedom. The most important, I think, freedom is freedom of speech, the one we don't have in Iran at all. Okay. So the Iranian people, they're doing something there. Mm-hmm. What are you doing here to help make a change? I'm just helping them. Helping to send a voice, like you. We want more news media cover. We see more coverage with news media, cover the story in Iran. Those are the real people on the street, young people, old people. Their families are on the street. They shooting them, killing them, and they have no voice with the internet being shut down on them. They have no way to contact anybody, to do anything, to send videos, to show the world to see how brutally they killing them. And you're holding protests here, is that right? Yes. Okay. Can you explain that? Mr. Mihan and a couple of our friends, we've been doing that, actually protesting against this regime, dictator regime. 5-6 years ago we started. We held our protest in downtown by the monument circle, and we've been there, but not so many Iranians coming to be with us.
to protest because they're afraid of the regime. The Islamic regime agents are everywhere, as Mr. Mihan said. They all over around US, Canada, Europe, even this city we live in, we know there is so many of them. And that's why people are afraid of them. In Iran, in here, we have no freedom anywhere in the world. Wow. Is this one of your protest signs? Yes, this is one of our protest sign. We're gonna be actually in Carmel Main Street today. This is like, we have so many over the past years. Are you doing this weekly? Yes. Since protests started in Iran, actually in Iran now they say do not say it's protest, it's a revolution now. That's what they want us to say to news media. This is not protest anymore. It's revolution. It's revolution, much bigger than protesting. Are you welcoming more people to come and join you? Okay. Of course. It doesn't have to be just Iranian, because Iranian, they will support Americans when 9/11 happened, when Black Lives Matter happened, for Ukrainian war. Iranians in Iran, all around the world, they support all of those, sad events happen. So we are asking all the people around the world to be their voice, to be Iranians on the street, be their voice. Send messages to your senator, governor, to President Biden. Ask him to not just speak up, make action. I think that's what we want to see from President Biden. And so you're is it okay if I call it protest here? Yes. Okay. I want to make sure I have it correct there, the right way there. So your protests here, they're weekly. Are they on certain days? Usually on Saturdays, but today we are having our protest on Friday because southern part of Iran, they announced we're gonna have the protest all around Iran. That's why we have it today. So we go by Iran's what they say. We do the same here or around the world. Yes, there is gonna be a big protest in Washington D.C. on October 22nd, next Saturday. People around the world, Iranians, non-Iranian, they're gonna be in front of White House. And in Berlin too. So alrighty, so you guys will be back out next Saturday. Okay. Perfect. Alrighty. Do you guys have a website or anything where people can get involved, or? I have my own website. It was fashion before. That's what I was doing. But now I'm just into this, just helping my people in our country. I can't do anything, other than that. But we have some people. They said some statement. I don't know if I can read them to you. And people there on in Clubhouse, maybe they have something to say. If you have time, that would be great. Thank you so much. So you're about to read a statement? Yes. Who's it from? These are anonymous. It's like I cannot mention their name because mostly from Iran or some other countries, they don't want to mention their name. Because they life security. So one of them, it says, many governments have looked away
when this Islamic regime have assassinated and terrorized Iranian citizens around the world. Another one, it says this Islamic regime has terrorized Iranian citizens inside and outside Iran, including Iranian American in USA. There is one, it says, we are looking for liberty, important one for us in freedom of speech. We think the US government needs to take legal actions against the agents of the regime that come here and bringing money and establish businesses in US. Another one says, we want US government to take legal action against the agents of the regime who came, this is the same, and it says, there is nothing worse than this for Iranian protesters on the street that President Biden sends money to the Islamic regime, providing weapons to kill people in Iran. And the last one is they shut down all the public access to internet because they are afraid of live pictures and videos of criminal actions by Islamic Revolutionary Guards. For example, in Sanandaj city located west of Iran, they killed lots of people. In Zahedan, another city, they killed 80 innocent citizens in one day, but they were not able to send any pictures or videos, and it's still happening at this moment I'm talking to you. Wow. Okay. And one of the people send me messages. I have to read that for you. She said, I would like to tell you this is not a simple protest against government. This is a revolution. The people are being killed for regime change. This revolution is not only for hijab and women. We are suffering from regime which destroyed everything in 43 years. I want return of our glorious monarchy back in Iran. So this is, maybe I should cover her name. I won't get it. Yeah. Okay, thank you so much. Wow. So these people knew you were talking to me and they wanted to say this? Yes, yes, they are in our, can I ask them in Farsi? Sorry. Yeah, it's fine. کسی میخواد صحبتی بکنه، چیزی بگین که بله بله الان بله. وقتشه. طوفان جان شما خودت انگلیسی اگه میخوای بپرس ازش. G'day. My name is Tufan. Um, I appreciate your time and you covering this. توفان جان عمومه. Yeah, thank you for being on the club. I didn't know she was going to do this, so I appreciate it. The more we can. Madam McKay, do you have a time? A couple of minutes, just a couple. What? He's saying, do you have a couple of minutes? Who's talking? Sorry, I don't see. I haven't Tufan. finished yet. Oh, Yes. Tufan John haven't talked yet. Tufan John, you start talking. Yes, Please wait one at a time. Thank you. Tufan John, you want to say where are you talking from? Yeah. I'm from Auckland, New Zealand. And I'm from Iran. I born in Iran. And moved here about 2000 and 2004.
I born in Shiraz, kind of south of Iran. It's in the middle. If is that enough information? So I just want to add to all of those messages. We are day-to-day people, and we're watching world, and we see what's happening. We love to live normal, so that's why this is not a protest anymore. This is revolution. There was a little video in one of the kids in Iran, and they asked him, if you have a choice to wish, if you have a wish, what would you wish? And you know what he said? He said, what's wish? What is wish? So yeah, lot of killing, 43 years suffering, 43 years living in the jail in Iran, 43 years losing our culture, 43 years putting us down. This is the end of it. We have nothing to lose. There is no way to back. There is a fire behind all of Iranian. Thanks for listening. Thank you for being there. I appreciate that. We need to get this message out, so I appreciate you. جناب تبریزی بفرمایید. مرسی. Thank you very much Farisa. Welcome. بانو فرشته گرامی. You're I hope welcome. the best. First of all, Madam McKay, I have to apologize for my poor English because English language is my third language, so you have to excuse me You're if fine. You're I'm fine. not good enough. You're fine. My name is Babak, Madam McKay. Babak Tabrizi. You spell it with Babaktabrizi. I'm born in 1962, raised and grew up in Tehran. Lived Tehran for 37 years ago and been abroad for 37 years ago, or for 37. Living in Stockholm, capital of the Sweden. Well, I think that's enough just to introduce myself. I know almost what you want to know. About what kind of message I have for the guys, for my patriot royalists, because I am a royalist, first of all, and I am a patriot. I'm a WW during the war of the Iran and Iraq, and I've seen a lot of bad things in the war. I never appreciate the war, but sometimes you have to fight for what you believe. So when I was on my best age, I did that just for my country. And that was a duty, and I'm proud about those days and those years. Anyway, after that, I moved because in that time, we couldn't even breathe. We couldn't even, have a normal T-shirt on us and choose the color of that. So on that time, you have to obey, keep head your down for the mullah or leave. I choose to leave, stay alive and fight. I've been in the social network for the last 25 years. We started with my compatriot friends in Paltalk and giving the information to the younger generation, what we have and why we didn't appreciate that, and what power was behind that, to corrupt our people, to put the propaganda on the on that time on the BBC, exactly BBC, which is still the BBC and the what can I say, and the English state behind this mullah from the beginning. Let me tell you a short story. I had a grandmom. My grandmom was born almost 120 years ago, exactly during the constitution time, which we call it the Mashrute. Her name was Iran, but we call her Aziz. That means a very dear in the family.
When I was, when we was to kid with her, because he had a hard time for the foreign language or foreign words, and she couldn't say hamburger. And usually when we want to make a fool of her and laugh, tell her, Aziz, can you say hamburger? And she say hamburger. But three words. He know that perfectly. During the 79 and the coup against the king and country and against the whole Iranian people, she told me once, son, never believe in mullah. If you lift the turban, they care under that it say made in England. That was an old woman told me that for 45 years ago. And it was true. So what جناب I have, Johnny. پیامتون رو اگه Yeah, میشه my آره message, که my به message بقیه to هم my برسه. guys, Thank my you. message to the old patriot in the Iran is we can never go back. This is a straight way. This is just the one way. We have been paid the price too high, too many dear life from the start of the 79, especially the patriot life, they've been suffering and they've been, what can I say? They've been a victim for this government. So, guys, there is no way back. There is just one way, and that's forward. We have to finish it. This is the only way we have. Look at the guys now. Look at the Nikon. Look at the Hadith. Look at the Sarina. So, just do it and finish them. And to the Mr. Biden, please pretending you are sleeping or stop using sleeping pills. For 14 years ago, during the so-called Green Movement, my people, they call Obama, are you with us or with them? Obama choose stay with the mullah. We know. We don't, the people don't wait anything from the Democrat or Biden because Biden is being just like other Democrats behind the mullah. And we have to believe in ourselves and the power we have. So that's my message to the guys in Iran. Stay true, stay strong, fight. We get the country back and everything go back like it was. We will see the happy days. We will see the progress again. Thank you very much, Madam McKay. Thank you for your time. And again, sorry for my poor language. No, Oh you're no, fine. you're great. Thank you. بچه کسی دیگه میخواد صحبتی بکنه؟ بفرما بیه. درود بچه ها. درود. Hello, Miss McCain. My name is Yvette, and I'm from the United States. I wanted to tell you that other people around the world, they need to know that the horrible actions you see in Iran will not only stay in Iran if you don't take action seriously. If you underestimate these people, if the government, if all of the governments around the world, if they think that we can manage them, they're mistaken. We know these people. We grew up with these people. You have no idea. These people are not the type of people who can just live among other people on the planet. It's not in their DNA. They're gonna bring all of the horrible things that you see in Iran here in the United States or all around the world, and the consequences is beyond you can imagine. Just don't take these people, don't underestimate these people, and it's really more than enough for us. We have been tolerating this horrible people for 43 years, and we cannot take it anymore. Please, for God's sakes, just tell the governments, whoever it is, in whatever country that you are, that these people are pouring into other
other countries. They're pouring. They don't have a place in Iran anymore. They're pouring into other countries, and they're gonna bring everything, every horrible thing. They're gonna do every horrible thing that they're doing in Iran to other people. You are not safe. We are not safe. These people are not human beings. Thank you. Thank you. How many people are on the conversation right now? Now to I don't know if it's said at the bottom. like Right? 15 maybe. It says 62. I don't know. 62 Say people. in this 16 has club. been is it? Madam The Parisa, can I club. say Yes. just one more thing? One more thing. It's very Uh, important. but if it's short, please, Yeah, because very short. Imajama, thank you. 25 Go ahead. seconds. Than that. Go ahead. Okay. Madam Ake, you know, in a stable Iran leads to a stable Middle East. And after that, that will lead to the stable world without terrorists, without Daesh, or guys like Ben Laden and Mullah like Khamenei and Khomeini. So, the only way to get calm, you know, to go back to the law and order is get in a stable Iran like it used to be. So thank you very much. That's the only way. Thank you. سیما جان شما میخوای صحبت کنی عزیزم بفرمایید. بله مرسی. سلام دوستان. Hello to everyone. I just joined the room, so it seems like the conversation is with a reporter. Is that correct? Yes, yes, Oh, yes. great. From Okay. Wish TV, So yes. okay, great. Thank you. You're So, welcome. thank you very much. My name is Sima Parsai. My father's aunt used to be the Minister of Education of Farafru Parsai in Iran, and she was one of the first women that this terrorist regime executed almost, I guess, 40 years ago, 44 years ago. And from that day on till now, this terrorist Islamic regime that has occupied Iran has continued murdering not only women, but men. And I am so thankful that we have media right now. I am so thankful that the young generation uses social media, because for years the Iranian people have tried to rise against this regime, and they didn't have much success because they were met with violence, guns, rape, murder. And right now, there's a huge opportunity where we are literally witnessing the things that the Sepah is doing towards people. They are literally attacking people on the streets that are defenseless. Even if they're just walking by, they are attacking them. And Mahsa Amini's murder was I guess, the fire that lit all the anger and all the frustration that had collected over the last 43, 44 years. Because what this regime does and what you witness on the videos that are seen all over social media, this is not the first time that they have attacked our people like this. This regime came 44 years ago. They came because our Shah didn't want to sell the West oil at the price that they wanted. And with Carter and everybody else involved, they basically brought Khomeini, who was illiterate. He never believed in women's rights or the right of women to vote. So what we have today is we have a revolution. You cannot call it anything else. The slogans in the streets are death to Khomeini, no to dictatorship, and they are chanting that they want their own freedom. They're saying Zan, Zindagi, Azadi, so women, life, freedom. And I'm very happy to see that people around the world are supporting it. We are going to complete this revolution with or without the government help, because traditionally we have not really received help. We don't want their help. I think we just want their acknowledgement. We want them to continue with any activity that shows the truth. And the truth is that the Islamic regime that is currently occupying us for 44 years has not done one positive thing that benefits the people of Iran. We're talking Iran, an oil-rich country.
And you can see that the majority of people live in poverty. I don't believe it has anything to do with the sanctions. The regime is taking whatever money they have and they're just spending it on themselves and on their family, who half of them have passports in Canada, US, and Britain. And those are the people that we need to sanction against. I believe we need all the Iranian embassies, the regime embassies, they all need to be shut down until this government is replaced. A regime that takes children from the street and puts them in psychiatric asylums to brainwash them, or just murders people on the spot, has no right to be in power. So long live Reza Shah and Reza Pahlavi. Thank you. Awesome. Thank you. Thank you. Yes. I think I've got what I needed. Okay. I appreciate every single one of you for hopping on and listening and letting me hear your personal stories. I very much appreciate it. I've got some work to do to put this together. Oh my goodness. It's bringing me to tears just thinking about this. I appreciate it. Thank you so much for everything. This is planned to air this coming Thursday. I have a couple of days off that I have to take for other things, but Thursday. Thursday is when it's supposed to air. I will send Parissa a link if you want to share them. Sure. Yeah. That would be wonderful. Thank you so much. Thank you. I appreciate it. Thank you. Madam Yes. Harisajan, Maki, on can the I جانم add TV something? station, بفرما طوفان. This movement, ma'am, this movement have a leader. The leader is King Reza Pahlavi. Okay, maybe close to my microphone. This دوباره is میخواید دوباره بگو. Can you repeat it طوفان جان please? Thank this you. movement, this revolution have a leader. This revolution have a leader. The leader name is King Reza Pahlavi, the Pahlavi of third. Thank you. Thank you. This is the message from Iran. This is the voice of Iran. Thank you. خودش داره گریه میکنه بچه ها از حرفای شما. Alrighty. I will. Thank you so Thank much. you. I just dropped this. Oh no, you're fine. Thank you so much for everything. Thank you so much. It means a lot to Yes, me. you guys did a great Iranian in job. Iran, here, around the world, Yeah. these people are gathering, and we really appreciate it. Thank you so much. Yeah, I'm happy that I was asked to do this because this needs to be shared. Thank you. Do you need me to get that? Yeah. Okay. It's a tough one. No, it's okay. عزیز خانم زمان اروپا کی پخش میشه این برنامه؟ گفت این پنجشنبه. بله 5 شنبه دیگه لینکشو میفرسته من براتون مرسی. آقا خواهش تو میکنم. انداز پایین. چشم. آره میذاریم اینجا لینکشو اصلا توی روم حتما. Yes, thank you. Much love. Thank you so much. Thanks, Harry. You're welcome. You're welcome. Love you all. Thank you for all God of bless you. you, madam. Thank you. Everybody's at work, and they try to make it happen to be here even while they working, listening and talk to you. Thank you so much. I appreciate that. Thank you, everybody. I mean, the more voices we have, Yes, the more people are going to listen. yes. And you should have some coffee, cake. Oh, thank you. If you don't have time, I can give you cake for your crew. Oh, I appreciate that. I do need to get back. I got a few things I've got to do before I head out. I was in at work at 3 this morning. Alrighty. Can I help you with anything? Oh no, you are good. I'm used to it. I'm just
Glad I'm not in heels today. All right. Perfect. But Thank you. I will call you or send you a text. Yeah, to you have my phone number. Yes. Okay. I'll let you know exactly when it's going to air, but as of now, it's for Thursday. Okay. So, yeah. Okay, great. I can send you my Instagram page. Yeah, I that'd be have awesome. lots of videos and Do you mind if stories. I take some of that for the story? Is that okay? Of course Okay. not. You are free to take anything. Perfect. Yeah, of All right. course. I will definitely do that. Thank you so much. All right. Thank you both. I appreciate Have it. a great day. Yes, you as well. Thank you to everyone that came in. با شما بود. از شما تشکر. مرسی پریسا خانم، من باید سرخپوستی بگم، شما انگلیسی ترجمه کنید براش. ببخشید یه دقیقه تا دم در رفتم نفهمیدم کیوان جان چی گفتی؟ میگم اگه من میخواستم بگم من باید سرخپوستی حرف بزنم، بعد شما ترجمه کنی براش. آخه عزیزم پریسا خانوم میبخشی ها، من جانم فقط یه چیزی رو بگم، میبخشی ها. جانم. آقا طوفان 2 بار من انداختی پایین، کار زشتی کردی ها. نه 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 قربان، داشتم اصلا صحبت میکردم، میخواستم. منم میخوام صحبت بکنم. انسان باید ادب داشته باشه، وقتی یه همچین انسانی عزیز اومده و یه من، همچین کاری رو میکنه سپاسگزار باشه. شما میخوای شاخص باشی، شاخص باش. نه من عزیز من. تایید نمی کنم. ای من که بابا، دشمن تو نیستم. شما داشتی آقا منم داشتم وسط صحبت میکردم، شما اومدی رو صحبت من انداختی پایین. خب واسه تو صف عزیز. جناب با تبریزی عجبا آدمی مرسی هستی شما. ممنون ولی دیگه حالا بذارین الان یه موقعیت متوجهم خیلی بانو پریسا، خاصه متوجهم. کار بله ایشون کار زشتیه. مثل ممنونم اینی که شما داری مرسی صحبت میکنی من طاقت بله. نیارم شما رو بندازم پایین. grow up man, grow up. آقای بابک خان، آدم که یکی داره صحبت میکنه که نمیاد وسط صحبتاش، من ایشون داره داشتم صحبت میکردم شما من انداختی پایین. میخوای صدا صحبت رو داره بکنی ضبط صبور باش. میکنه. خیلی زشته ها. آقای محترم من داشتم صحبت میکردم انگار. واقعا حالا واسه شما. حالا به خاطر من بگذارین لطفا بعد دیگه حالا اشکال نداره دیگه پیش اومده I'm sorry از همه من از همه معذرت میخوام به خاطر وقت کمی که هست دیگه بقیه هم که اینجا مسیج دادن یه سری بک چنل چی میدن مسیج های من پر شده اینا همه را من قول میدم یا ترجمه میکنم اگه فارسیه و انگلیسی ها رو واسه خانم مگی حتما میفرستم بهش مسیج میدم 100% بهتون قول میدم که پیاماتون رو میرسونم اونم تفلک باید میرفت دیگه وقتش خیلی معمولا همش اینا اینترویو که میکنن 10 دقیقه بیشتر نیست ولی امروز دیگه تفلکی الان نزدیک 1 ساعت و رو بود فکر کنم اینجا آره خیلی زیاده انقدر وقت گذاشت واسه ما و واقعا خودش هم آخرش تفلکی اشکاش اومد بیرون گفت اصلا انقدر با حرفای همتون چقدر من احساساتی شدم دیگه اشک منم شما در آوردین همه حرف زدین خیلی خوب بود آرمین جانم که به قول خودش یه سالی یه بار تلفن میگیره همین الان که این همه ما حرف زدیم تلفن گیره خب فعلا چون که ما ساعت حالا اونایی که حرفاشونو نتونستن بزنن ساعت الان چنده 10 دقیقه به 11 ما 12 دوباره تظاهراتمون رو که داریم از طرف فکر کنم CBS درست میگم CBS دارن میان اونجا هم دوباره خبرنگاری گفتیم که میان اونجا توی تظاهرات بقیه میتونن اگه باشن اینجا صحبت کنیم حالا روممون که هست کیوان جان بله بله بله، باش دوستان باشن هستیم دیگه، نمیبندیم هست. بله هستیم به کسای دیگه هم اگه دوست دارین بگین که بیان صحبتی عزیز دارن جان به بقیه دوستان هم پیام دادم هم پین کردم نیومدن، فکر کنم اتاق بعدی هیچ کدوم نباید راه بدیم. باور کن ولی من رو دربایسی آره ندارم، همشونو بلاک میکنم.
آره دیگه الان ببین باید شما یه میومدن خبرنگار آمریکایی حرفاشو آوردی اینجا، میزدن. اتاق ما 50 نفر نشد. خب اونم میبینه دیگه، میگه اینا ببین 50 نفر نمیتونن جمع بشن. برای من که نمیخوام بیاین. از دیروز اسکجول کردیم اتاقو، بله زدیم با یه خبرنگار آمریکایی، بیا حرفاتونو بزنین. بله کیوان اینقدر جان، دیگه از این مغرورن بهتر حتی به خود نیست. اجازه نمیدن تو اتاق بیان. بله کیوان جان، محتوا مهم بود. بانو بله پریسا همه اینا رو آره رسون. میدونم توفان جان، فدات بشم. همین شما هستین عزیزین، شما مهم، از همه شما مهمتر شما هانی. ما کسی نیستیم، ما قرار بود وایس بله صدای بچه‌ها باشیم. بانو بله پریسا، همسر گرامیشون، دوست عزیزشون، جناب بابک تبریزی، شخص مخلص، بانو بای و یه بانوی عزیز دیگه که صحبت کردن، سیما بانو جان که سیم، بانو بستگان بله و فرخ پارسا هستن ایشون. بله درود به شرفشون. مهم. من اگر که بابک جان عزیزم، اگر که من گذاشتم پا هر کسی دیگه این کارو میکرد میذاشتمش پا. شما میکروفون باز کردی دوبار عزیز، من مجبور بودم چون داشت صدا ضبط میشد. حالا اگر بابت کار من شما ناراحت شدی، من از شما عذرخواهی میکنم، ولی اگه کسی دیگه هم این کار کرده بود، چون قرار بود صدا پخش بشه، من این کارو میکردم. بریم دیگه یه من ماشین میبرم نه بریم. بیاین، من ماشینم من بیرون اینجا جمعی. نه طوفان جناب تبریزی نه اونجا نیست که ناراحت بشه اونجوری. نه اصلا صحبت هم نکن. پریسا جون خیلی ممنون از فرصتی که دادین. من خواستم مرخص بشم. مرسی واقعا از وقتی که دادین برای اینکه ما یه 2 دقیقه هم که شده. عزیزم خیلی خوشحال شدم دیدم هستی، منم همینطور. صداتو من میبینمتون شنیدم. همیشه تو این روم. قربونت همجور برم میگردم تو عزیزم. رومای مختلف. خیلی مرسی از کاری که کردین. خواهش میکنم. مرسی از شماها. ما همه سعی میکنیم به قول طوفان جان، فقط ما کاری نیستیم، همین که هر کی یک کلمه یادش بیاد که صدای بچه ها چی میخوان بگن، واقعا این مهمه. و این خانمی که اومده بود واقعا خیلی دوست داشت که بشنوه همه داستانا و صدای همه رو، و این برای من خیلی احساسش رو احساس کردم. شما هم همینجور حسن آقا احساس کردم دوست داشت که بشنوه و خیلی اهمیت میداد، و فقط به عنوان یه خبرنگار نبود که، یعنی از نظر انسانیت هم احساس کردم که هی میگفت، تکرار میکرد این داستان حتما باید. پریسا جون حالا من کلی حرفم میخواستم بزنم راجع به میخواستم ازشون بخوام که از اعلیحضرت رضا شاه دوم چیز بکنن، حمایت بکنن، که اصلا انقدر هول شدم که نتونستم. ولی پریسا جون هممون گریه داریم و حال هممون خرابه و واقعا درود به شرفتون که هستین و دارین مبارزه میکنین. هر کدوم از ما یک کار کوچیکم که انجام بدیم، بالاخره همه با هم به یه نتیجه میرسیم. فقط باید قوی بمونیم. متاسفانه مجبوریم بغضمون رو قورت بدیم، مجبوریم قوی وایسیم، به خاطر اینکه چاره دیگه ای نداریم. درست. هرچی ما میدونید، اینو باید تصور بکنید که هر بغضی که میشکنه یه جون دوباره برای رژیمه، یه جون دوباره برای درست. عوامل رژیمه. راست. هر انسانی که میزنه زیر گریه، هر شهروند خوشقلبی که میزنه زیر گریه و میشکنه، یه جون دوباره برای افراد این، چون اینا از نظر من انسان نیستن. اینه که ما مجبوریم بغضامون. من که اصلا انقدر گریه کردم توی این 3 هفته که اصلا چهره منو باید ببینید، این چیز غیر طبیعی شدم از درد و راست. ناراحتی. ولی دقیقاً مجبوریم میدونم. وایسیم، مجبوریم که راست. قوی وایسیم، چون متاسفانه ما با شیطان طرفیم، داریم با خود شیطان مبارزه میکنیم. مجبوریم که قوی وایسیم. اینه که درود به مرسی شرفتون. عزیزم. قربونتون مرسی. عزیزم. همچنین شماها عزیز من هستیم، تک یک و یک شماها. قربونتون. من از حضورتون برم. مرخص میشم. مرسی باشه از همگی بچه ها. عزیزم. باشه عزیزم. عزیزم باش. ببخشید بدرود بانو بیل.
پرویز پیام داده میگه من اتاق نمیبینم، یکی منو بلاک کرده، نمیدونم داستان شیریه این. براش مگه چیز نفرستادین؟ لینکو آره نمیشه فرستاد، میگه اتاق نمیتونم پیدا کنم، یکی میگه منو بلاک کرده، میگه پریسا بلاک کرده منو. دیگه آره احتمالا منم پس. حالا شما خودتون میخواین صحبت کنین کاری، من یه خورده اینجا جمع جور کنم و کم کم آماده بشیم. یه 20 دقیقه 25 دقیقه رانندگی داریم که بریم اونجا که تظاهرات اعلام کردیم بقیه بیان. امیدوارم که بیان و اینکه دیگه هستم فقط ممکنه اگه صدام بزنین جواب ندم، ولی خب سعی میکنم. ولی شما رانندگی میکنین راحت باشه. باش. من هستم. خانم پرسا، من حوصله شخصا جا- تمام. باید سپاسگزار بفرمایید. باشم آرمین خواهش جان، میکنم. کیوان جان، همه دوستان. فرصت بله. تفریحی خوبی بود. از این فرصت ها باید به بهترین نحو استفاده کرد. کیوان جان زیاد ناراحت نباش، اونی که لحظه ها رو درک بکنه تو این جور مواقع باید توی همچین رومی حضور داشته باشه. اونایی که میخوان بشینن تو سر کله هم بزنن، شر رو ور بگن، خب میشینن تو اون روماشون، ایرادی نداره. آنچه که در توان بود انجام شد. دستت درد نکنه یه بار دیگه بانو پرسی. قربونت برم بابا همکر جان، گرامی و فدای خیلی تو، دست فدای انگارم. تو. من خواهش دیگه آخه حرف میکنم. بابا جان، نمیزنم. بابا جان آدم انتظار داره 7-8 ماه هر روز اتاق میزنیم با همیم، ولی این روز که یه چیزی مهم بود نیومدن، همه تو یه جای دیگه دارن میرن میخندن فقط. کیوان دارن جای دیگه مقاومت میکنن بابا جون، دارن یه کار جای دیگه دارن کار میکنن عزیزم. باش من اوکی. اون احساسات پاکت. امری نباشه کیوان جان، من مرخصم. آرمین جان دستت درد نکنه. قربونت برم عزیزی، بدرود. خوش فدای آمدین. بدرود بدرود. دیده میشیم چون من سر کار هستم، هنوز دارم رانندگی میکنم برسم به بعدی. شبم که حالا اگر شما نبودید ما اون 2 ساعت روممون رو اجرا میکنیم، برنامه میان پرستان و بعد هستیم پیش یه چند وقتی. لطفتون کم نشه. ایزد نگهبان. همواره جاوید شاه پاینده ایران. جاوید بدرود شو جناب باید. فیروزی، بدرود، بدرود موفق باشید. بدرود بدرود. بدرود بدرود بدرود. هم بمونه حالا. طوفان جان، اون بانویی که اول صحبت کرده میتونی واسه من ترجمه کنید چی بود داستان؟ من اون آقا رو متوجه شدم چون با لهجه ایرانی انگلیسی صحبت میکرد. بعد نفر بعدی هم متوجه شدم اون بانوی اولی با لهجه آمریکایی صحبت که من اصلا نفهمیدم، خیلی کم فهمیدم. خانم گزارشگر بود، اون خانم گزارشگر بود. فکر خود کنم داشت صحبت میکرد، فکر کنم من فکر کنم ایرانی داره سوال میکنه. نه داشت، نه خانم گزارشگر بود، داشت پرسش میکرد. آره. من نمیدونم بچه ها متوجه شو، حالا پخش زندم اینجاست نباید صحبت ها کنی. اگر بابک تبریزی رو گذاشتم پایین چون داشت وسط صحبت من داشت همینجور میمد بالا حرف میزد، بعد اون صداها داشت ضبط نه میشد. مشکلی نیست طوفان، یعنی سو تفاهم شد تمام شد رفت دیگه، اصلا آره. بهشون نگرش. بابک تبریزی هم اونجوری نیست که بخواد ناراحت بشه سوسول باشه، اصلا اونجوری نیست، تمامشش کن. اصلا من قرار نیست دیده بشه، اصلا من کسی نیستم، من که اسم واقعیمو که ندادم. من متاسفانه نمیدونم. خیلی جالبه. بله خیلی یه سنی ازمون گذشته، یعنی دیدگاهمون هنوز عوض نشده متاسفانه. امیدوارم که پیروزی بچه ها، این بحث ها فایده نداره. چند تا پرچم مونده؟ 1 2 3 4 5 تا پسر، همه رو زدم، دستام شده پر چسب.
ولی چیز رو دیروز انداختم بیرون باز اومده انقدر پر روه. الان دیگه کیو بلاکش کردم. یک شخصی به نام چیز دیروز اومده بود هی فوش میداد به پادشاه توهین میکرد. ریموو کردم الان دیدم باز اومده داره با چرت و پرت مینویسه. این بار دیگه بلاکش کردم دیگه راحتش کردم. کار خوبی کرد. دیروز من کار فقط خوب ریمووش کردم گفتم شاید آدم بشه ولی الان دیگه مجبور شدم بلاکش کنم. نه دیگه بلاک 2 روز دیگه هم کلاب هاوس بقیه هم آرمین کی میشینن. بود؟ کی بود آرمین؟ من ندیدمش. چیز تو چتروم نگاه کن یه شخصی به نام چیز یه الان چیزی. الان نگاه میکنم. دیشب اومده بود بابایی تو چتروم داشته پشت مینوشت به پادشاه و پادشاه خان نه هی توهین میکرد من ریمووش کردم. دیوونه الان دیدم شدن دیگه باز بارم. دیوونه شدن دیگه. باید کیس دیوونگی بدن یه چند وقت دیگه رفتنی هن. خب میزنه به سرش. منم باشم یه تن لشی بزرگ شده باشم قرار باشه ازم بگیرن راحتی رو میزنه به سرم دیگه. آرمین الان کامنتاشم پاک میکنم. درود بشم. بله دیگه تموم شد. یعنی نه تنبلی و مفخوری فقط شانس بیاره دست ایرانیایی که داغ به دلشون اینا گذاشتن نیفته. شانس بیاره. شانس اینا دیگه خودشونو به دیوونگی هم بزنن بگن آقا ما بیمار روانی بودیم راه نداره. طوفان این چرت نوشته، همین کسافت نوشته کیوان، همون حمید اوبونته کیه؟ کن فراموش کن چطور بد نوشته بود. تو همونی همین اوبونته. من همه رو پاک کردم کیوان. دیروز میخواستم بیارم بالا پخش زنده بود تا میگم من بیار بالا جواب تو بدم. من گفتم منم بیارم بالا خوب نیست پخش زنده هم اینجاست که باشه فوشکاری میشه یه موقع فقط ریمووش کردم گفتم شاید آدم شه. الان باز اومده بود تعداد چرت و پرت مینوشت بیار بالا. دیروز هم میگفت رو تو کم میکنم بیار بالا من دیگه بلاکش کردم دیگه. این یه جا باید اتاق خصوصی با من تنها بره متاسفانه شرایط چی میگن نمیشه دیگه. با اینه باید تنهایی من چیز بکنم اینجا تو اتاقی که پخش زنده هم مثلا صدا ضبط میکنی نمیشه. عیبی نداره دیگه. اینا اصلا لازم نیست دیگه حرف بزنن. دیگه لازم نیست حرف بزنن. آره گفتم که اون روزی که میاد جاشون که عوض بشه باید بیان بشینن تو کلاب هاوس برای همدیگه کلاس نوحه و تواشی و روزه خونی برای خودشون راه بندازن. بله تموم شد. شرشون برای همیشه کنده میشه. شرمنده، ببخشید آرمین پیاماش هرچی کنم من پاک برای من هست، پاکم میکنم پاک نمیشه. نه من پاک کردم تو چتروم دیگه نیست همه رو پاک کردم کیوان. یه خروج ورود کن شاید دیگه بره. آره احتمالاً باگ دارم اینجا ضعیفه بخاطر اینه. من برم خوب برم بیرون دوباره بیام. دیگه طوفان من حقیقتش دیگه بچه ها میدونن یه ماهی هست دیگه اصلا با اینجا آدم رو بحث نمیکنم. قبلا اعصاب داشتم بحث میکردم اصلا دیگه بحث نمیکنم با اینجا آدم دیگه اصلا حوصله‌مو سر بردن این احمقا. آره دیگه لازم نیست آدم بخواب وقت بذاره. رضام اینجاست. درود. رضا چطوری جناب رضا محمدی؟ خوبی؟
رضا فکر کنم سر کاره. من تو چتم بهش درود فرستادم وقت نکرد جواب بده. فکر کنم سر کاره نمیتونه حرف بزنه. اب نداره اب نداره، بذار راحت باش. ما تو یه جبهه دستام باید با این خامنه ای بجنگیم و بسیجی ها و نمیدونم مزدوراش، تو یه جبهه هم با این نمیدونم اینا چیان، من نمیدونم کمونیستن اصلا خودشون نمیدونم چی هستن خدایی. تو یه جبهه هم باید با اینا بجنگیم. من دیگه اصلا با اینا بحث میکنم، هر کی میاد میرزمش بیرون. اینا هم همونان. لباسشون رو عوض کردن، ریشاشونو میزنن. اینا هم همونان. طوفان بک چنل رو خوندی؟ الان میخونم. یکیشون اومده بود جالبه، به ایران فوش میداد، به شاه فوش میداد، به مردم ایران فوش میداد. من موندم واقعا این خط سیاسی اینا چینا اینا تو کلشون چیه واقعا؟ یه دو به همه فوش دارید میدی. این چی میگم؟ یعنی به جغرافیای ایران فوش میده، به ایران، مردم ایران، به شاه. من هر چی میکنم اینا تو کلشون چیه حقیقت متوجه نمیشم. میدونم. همین اسلام دیگه. اسلام مرز نداره دیگه، هر جا مسلمان باشه وطنشه. حالا اونایی که میان به فردوسی، من متوجه شدم به فردوسی بزرگ توهین میکنن و به کوروش و اینا تجزیه طلب، اینا هم متوجه شدم. ولی اینا دیگه من حقیقتش تعطیل شده، نمیدونم چه سیغه. کیوان جان راجع به اون قضیه من نمیدونم. حالا باید صحبت میکنم. یه سری مسائل جدیدن هم پیش اومده. باشه باشه. آره خیلی هم عجیب غریبه، واقعا عجیب غریبه. خب باش، اتاق بعدم وقت کردن یه با هم اتاق که واتساپ که نمیشه دیگه، زنگ زد چون فیلتر چکن روشنه. حالا هم کلاپاس یه اتاق میده صحبت میکنیم با هم. اوکی. برات توضیح میدم. که من پرویز رو پین کردم، ما دیگه فقط خودمون بالاییم، کسی نمیتونه اینو بلاک کرده باشه. دیگه نمیدونم، منم پینش کردم دیگه، سر در نمیارم حقیقتش.